خب بسم الله الرحمن الرحیم. محمد ابن عبدالله و علی ابن الحسین و محمد ابن الحسن رحمت الله علیهم اجمعین جملگی از عبدالله ابن جعفر حمیری، از موسی ابن عمر، از حسان بصری، از معاویه ابن وهب نقل کرده که وی گفت: اذن خواستم که بر ابا عبدالله بحر حقایق امام جعفر صادق لسان الله باب الله ولی الله سر خداوند متعال صلوات الله علیه داخل شوم. به من گفته شد که داخل شد. پس داخل شده آن جناب سلام الله علیه را در نمازخانهشان دیدم مشغول نماز هستم. پس نشستم تا از صلوات الله علیه نمازشان را تمام کردم. پس شنیدم که با پروردگارشان مناجات نموده و میفرمودند امام صادق سلام الله علیه با خداوند متعال مناجات میکند و این شخص راوی میشنود که میفرمودند بار خدایا، ای کسی که ما را اختصاص به کرامت، آقایی، مهتری و سروری بر جمیع خلایق دادی و وعده شفاعت دادی و مختص به وصیت نمودی، یعنی ما را وصی پیغمبرت صلی الله علیه و آله قرار دادی و علم گذشته و آینده را به ما اعطا فرمودی و قلوب مردم را مایل به طرف ما نمودی. من و برادران به زائرین قبر پدرم سید الشهدا ابا عبدالله الحسین ابن امیر المؤمنین علیهم السلام را بیاموز. آنان که اموالشان را انفاق کرده و ابدانشان را به تعب، به مشقت و سختی انداخته به جهت میل و رغبت در احسان به ما و به امید آنچه در نزد توست، به خاطر صله و احسان به ما اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام و به منظور ادخال سرور بر پیغمبرت و به جهت اجابت کردنشان فرمان ما را و به قصد وارد نمودن غیظ بر دشمنان ما. بچه شیعه اینجا میاد چرا؟ به خاطر که خشمگین کنه دشمنان اهل بیت علیهم السلام. میرد چیز هیئت تکیه مراسم میگیره، بر سر میزنه، بر سینه میزنه، سیاه میپوشه، میگه یا امیر المؤمنین سلام الله علیه، یا فاطمه زهرا سلام الله علیه، یا صاحب زن صلوات الله علیه، که اونا را عصبانی کنه چون اونا ذاتشون خرابه. شنیدن نام اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام اونا را آزار میده و اینایی که خوشا به سعادتشون رفتن کربلا اربعین باعث اذیت دشمنان است. اینان اراده و نیتشان از این ایثار تحصیل رضا و خوشنودی توست. پس تو هم از طرف ما این ایثار را جبران کن و به واسطه رضوان احسانشان را جوابگو باش و در شب و روز حافظ و نگهدارشان بوده و اهل و اولادی که از ایشان باقی مانده را بهترین جانشینان قرار بده و مراقب و حافظشان باش و شر و بدی هر ستمگر عنوت و خیره سر و مبغض و هر منحرفی را از ایشان و از هر مخلوق ضعیف و قوی خود کفایت نما و ایشان را از شر شیاطین انسی و جنی محفوظ فرما و اعطا کن به ایشان برترین چیزی را که در دور بودنشان از اوطان خیش از تو آرزو کردن. سبحان الله. ای را کی میگه؟ سر الله ولی الله لسان صدق خداوند متعال ابا عبدالله بحر حقایق امام جعفر صادق بر کسانی که به زیارت میرن و اصرار دارن ترک نمیکنن، مخصوصا اربعین. و نیز به ایشان ببخش برتر و بالاتر از آنچه را که به واسطه اش ما را بر فرزندان و اهل و عیال و نزدیکانشان ارجح دانستند. سبحان الله، سبحان الله. افسوس میخوره آدم به خدا قسم. بار خدایا، دشمنان ما به واسطه خروج بر ایشان آنان را مورد ملامت و سرزنش قرار دادن. فی نمیگیرن دست سیاه پوشیدنت، فی نمیگیرن به زرجی زدنت، به اش ریختنت، بر زجه زدنت، بر زیاد رفتنت. چرا؟ بار خدایا، دشمنان ما به واسطه خروج بر ایشان آنان را مورد ملامت و سرزنش قرار دادند، ولی این حرکت اعدا ایشان را از تمایل به ما باز نداشت و این ثبات آنان از باب مخالفتشان است با مخالفین ما. پس تو این صورتهایی که حرارت آفتاب آنها را در راه محبت ما تغییر داده مورد ترحم خودت قرار بده و نیز صورتهایی که روی قبر ابا عبدالله الحسین سید الشهدا
صلوات الله علیه میگذارن و برمیدارن مشمول لطف و رحمتت قرار بده و همچنین به چشمهایی که از باب ترحم بر ما اشک ریختن نظر عنایت فرما و دلهایی که برای ما به جزع آمده به تنگ آمده و به خاطر ما سوختن را ترحم فرما. بار خدایا به فریادهایی که به خاطر ما بلند شده برس. شیعان میگه یا امیر المؤمنین حیدر مددی، به فریاد این صداها برس. خداوندا من این ابدان، این فقره را گوش کن دوستان، خداوندا من این ابدان و این ارواح را نزد تو امانت قرار داده تا در روز آتش اکبر، روز قیامت که بر حوض کوثر وارد میشوند، آنها را سیراب نمایی. و پیوسته امام صلوات الله علیه در سجده این دعا را میخواند و هنگامی که از آن فارغ شد عرض کردم فدایشم ابن رسول الله صلی الله علیه و آله و صلوات الله علیه، این فقرات و مضامین ادعیه‌ای که من از شما شنیدم اگر شامل کسی شود که خداوند عزوجل را نمیشناسد، گمانم این است که آتش دوزخ هرگز به او فائق نیاید. به خدا سوگند آرزو دارم که حضرت حسین صلوات الله علیه را زیارت کرده ولی به حج نروم. امام سلام الله علیه به من فرمود چقدر به قبر آن جناب سلام الله علیه نزدیک هستی، پس چه چیز تو را از زیارتش باز می‌دارد؟ سپس فرمود ای معاویه زیارت حضرت صلوات الله علیه را ترک مکن. عرض کردم فدایشم نمیدانستم که چنین بوده و اجر و ثواب آن این مقدار زیاد است. حضرت سلام الله علیه فرمود ای معاویه کسایی که برای زائرین حسین ابن امیر المؤمنین علیهم السلام در آسمان دعا میکنن به مراتب بیشتر هستند از آنان که در زمین برایشان دعا و ثنا مینمایند.